دوستا و قمای گل سلام. در 1989 شما گرد علی آباد میخواستین زمین بخرین. او زمان کست زمین فوتی آفتر پیا بود یا مو زمین کست یالی تقریبا فوتی 5000 روپیه کست سودا میشه. خب اگر شما همو قص پیسر که امروز شما میخواستین زمین بخرین، در عنوان مثال اگر شما میخواین کست 1000 سکویر فوت کسته شما بخرین، برای اینکه ما میخوایم متر کست آسان کنم، شما کست قدمی قص پیسه که شما 1000 فوت زمین میخرید، شما کست دبیروری او زمان کست 713,000 سکویر فوت کست شما خرده میتونستین دیگه. یعنی در دیگه زبان کسته شما گریال یک اولی میخرین در علی آباد کسته قدمی قص پیسه که شما دارین، او زمان کسته شما 713 دنه اولی کسته مزوالا اولی خریده میتونستین. خب ما مثال کسته شما را چر دادم از خاطر ازو که ما دیروز اگر شما دیروز نه ویدیو از مرتو کرده باشین، دیروز ما درباره داوس کسته گفته بودم. داوس کسته Decentralized Autonomous Organizations کسته درباره ازو ما کسته گفته بودم. امروز با منیز ویدیو ما قدش ما وعده کرده بودم که د نیکست ویدیو کسته ما درباره مختلف داو کسته که کامیاب داوز است، یعنی د مختلف ایریا ها مطلب تر خود تعداد شی بسیار زیاده د منی حساب هزارا است، لیکن ما میخواستم گفتم یک چند کامیاب شده که منی مختلف فیلدا که است اونا مطلب کامیاب اپلیکیشن نظر درباره زو کسته میخواستم بگم شما را. بس وقتی که ما سوچ کردم تو کردم که ایریا کسته کافی زیاد است و اگر ما مثلا کسته تمامی از نار یک مثالم که ما برش بدم، شاید ما کسته دوستا کسته اینترست خورلوس کنه وجه از خاطر زو که زین از نکه شاید تیت شنه. بس امزو خاطر ما کسته امروز صرف درباره یک تایپ داو کسته فوکس کنم. او تایپ داو کسته بلکه ما تر بگم که صرف ما بلی یک داو کسته فوکس کنم. او داور کسته نام شه ما بخشش باشم برای اینکه مطلب ما بخوایم کسته چر که وقتی تو موگی از منی زین خو میتونه نمبر یا نام کم تاوبال شنه دیگه. ما از خاطر کسته میخوایم طرف فون خطوغن دودن فون کسته وردم توغن از خاطر اینکه ما میخوایم کسته همون رفرنسی که ما میدم همون رفرنس کسته برای شما صحیح باشه تاکي شما بتونین نور کسته گوگل هم کنین. خب او داوی که مطلب ما امروز کسته میخوایم فوکس کنیم او کسته سیتی داو است و همی که ما زمینای بروریر که مثالش دادم شما صبر کنین در طرفای آخری از ویدیو کسته ما شما را موگم که ما مطلب چر یه مثال میدم و ایر کسته موچ طور میتونی از کسته میتونی مثل مزیوری کسته مزیوری داو جور کنی و برای مو کسته چر فایده داره و قیمتاره که بسیار ده زیاد کی انکریز شده که مطلب ما مثال شده از 989,000 روپیه فوت زمین تا 5000 روپیه که رسیده. شما کسته زی میتونین یک بلوک فایده زیر د ممبرای او آدمایی که میخوای از یه داو را کسته استارت کنه فایده زو د ممبرای زو کسته چیز ملاوم شه دیگه. ما میخواستم صرف برای امزو کسته دیگه ما کسته میخوایم مثال سیتی داو رو بدم. سیتی داو کسته کامیاب نیست. در این مثال که مطلب اگر تو بگی در تعدادی مطلب که تریجریش مطلب چه قضا مطلب پیسه جمع کرده یا که فر مثال در تعدادی اگر تو در بودجه بنیاد کنی که مثلا تعدادی اکتیو پارتیسیپنت منیش کسته که مثلا چه قضا کلو ممبرا منیزی کسته اکتیولی شرکت نه یا مثلا چه قضا کلو ایدیا یا چه قضا پروپوزل کسته منیزی کسته پیش میشه مطلب اکتیو پروپوزل ای که منیز واسطه اگر تو در زو بنیاد بگی یک بلوک داوی دیگه است که مطلب اونا کامیاب تر هستن نسبت ازی. لیکن ما کسته مثالش از خاطر ازی دادم که یک کسته یک بلوک مطلب یونیورسیتی کسته منیزی اینترست گرفتن، یک بلوک اداره حکومتی اینترست گرفتن، حتی که در بین الاقوامی سطح هم کسته یک کسته مردم کسته اینترست منیزی کسته گرفتن. مطلب حکومتا بین الاقوامی اداره کسته کمپانیا منیزی یونیورسیتی کسته منیزی چرکی در عنوان یک سوشل اکسپریمنت کسته مردم کسته در زولی آس کسته توقت. خب پیش ازی که ما مزید کسته تفصیل شد بگم مطلب شما میتونین توکن پابلیکیشن درباره سیتی داو کسته از هاروارد پابلیکیشن چی گرفته تا نیویورک تایمز کسته تو گرفته تا مثلا کسته اینی مطلب تو اگر د منی 2021 تا 2023 کسته شما یک بلوک اخبارار که شما کسته توخ کنین یک بلوک معتبر جرنال آر کسته شما توخ کنین کسته درباره زی موضوع کسته دربارهش کسته گپ زده شده. خب
گفتم اونطور که گفتم که نه صرف از لیول حکومتی تا پلتفرمایی که اینترنشنال لیول است در زو لیول که است مردم در برای که است قبض ده. خب پیش از اینکه ما تفصیل از بگم ما میخوام بگم که است چطور استارت شدم از خاطر ما که است فون پیش روی اشتم تا که استوری زور که ما میخوایم بگم همون که است صحیح که است برایشون باشه و چرا ما میخوایم که است استوری زیر که است بگم استوریز مختصر است مختصرا که است برایش بگم از خاطر زو که شمار بگم که مثلا که است چطور یک ایده یک خیال که است از یک انسان که است او چطور میتونه من یک کامیاب که است ارگانایزیشن که است تبدیل شده که است یک کامیاب سوشل اکسپریمنت که است چیزش نه و همزو خاطر که است ای که ما زور میزنم که ما باید که است دیبیت کنی که است بحث کنی فکر انگیز باشه مطلب که است وجهش که ما میخوایم بگم وجهش همزی خاطر است که وقتی تو یک ایده که واسطه که گرد از اون مردم بحث که شروع منه گرد از اون خب مطلب لازمی است که مطلب تو حمایتی داره مخالفتی داره مردم داره که یقین دارن مردم داره که شک و شبهات منن خدا بنیاد اینم زینا که است چه کارم که یک کمیونیتی شکل میگیرم و کمیونیتی همیشه که است از ریزه گروپی آدما که است شکل میگیره و اونا که اگر تنیست رو کامیاب کنه بس دیگه مردم خود به خود که است گرچه که است جمع میشه و مقصد از ما اینمی است ما نمیگم که مثلا ما گفتم من امزی هفته کامیاب میشه من امزی ما کامیاب میشه نه من چند سال بعد آینده که است اگر بیلگه که است کامیاب شونه لازمی نیست که ما کنم لازمی این کس از پیشم گفتم اگو کس که است کنه مزو که است در نظر از ما که است مقصد یم زو چیزا که است پرشته هم مموری که است طرف استوریش که است در جولای 21 در جولای 1 یعنی 1 جولای 2021 که است یک مرتیکه که است در نام اسکات فیتسیمونز که است او که است یک خود یک سافتویر انجینیر بوده و کو فاوندری ایر گراج بوده خب او که است همون روز که است مثلا که است استیت وایومینگ که منی امریکا است و مثلا که است یک دونه قانون پاس منه استیت وایومینگ قانون پاس نه که داو که است همی که مو دیسنترالایز autonomous organization مگی اونا که است میتونه یک د عنوان LCC خود که است رجیستر کنه LCC که است لیمیتد لایبیلیتی کمپانی که است موگه دوستای ما نمیخوام منی زی بیس که است شامل شون شما خودتون خبر وقتی شما بزنس خود رجیستر نین شما منی مختلف تایپ شکسته داره یک از این تایپ شکسته لیمیتد لایبیلیتی کمپانی است خب دیگه استیت وایمینگ که است مگه مطلب شما میتونین داور که است قانون پاس نکی داور که است شما میتونین در عنوان LLC که است بخشش باشه شما که است رجیستر کنین امپورتنس از این چیز است وجهش چرا این مطلب اهم بود وجهش از خاطر ازی است که تو در هر حکومت که باشه در گو سری دنیا که بوری اگر تو میخوای گو بزنس رجیستر کنی یا فرض مثال گو کمپانی تو میخوای رجیستر کنی حکومت است تو کم سے کم مطلب سه چیز است تو کسته کم سے کم است تو میخوای دیگه است تو میخوای که مطلب تو یک یونیک نام داشته باشی یک نام داشته باشی که فرض مثال یگو کس از پیش نام نداشته باشه که فرض مثال اگر یک بزنسی که آلردی دزو نام داشته تو خو نمیتونی دزو نام چیزا کنی خو مگه یاره یه از ما کسته کاپی رایت میکنه پس امزو خاطر تو رستو میخوای که تو ول یک یونیک کسته یک منفرد نام کسته داشته باشی برای بزنس خو برای چیزی کسته دوم کسته تو یک فیزیکال ادرس کسته داشته باشی که مثلا یک ادرس داشته باشی که اونجا خط بوره از اونجا کسته خطا یا لیترز که از طرف حکومت مایه کسته دزو ادرس کسته بور و سیوم کسته تو کم سے کم یک دنه دایرکتر یا یک دنه ایجنت یا یک دنه نماینده کسته داشته باشی که کسته خطای حکومت را ریسیو کنه میل از طرف حکومت کمیونیکیشن از طرف ریسیو کنه و کسته و او کسته چیزا کنه جواب بده جواب ده باشه از طرف از اداره کسته از طرف از کمپانی از طرف از بزنس کسته مطلب کم سے کم مینیمم اینی سه ریکوایرمنت داره دیگه مزو خاطر لیکن وقتی که موگه بی داور میزنی دیسنترالایزد اتونومس ارگانایزیشن که موگه بشی میزنی چرکی اینا خو یونیک نام میتونه داشته باشه لیکن چرکی اینا گو فیزیکال ادرس نداره تمام شکسته آنلاین است و دوم کسته اونرشیپ ازی کسته ده یک نفر نیه مطلب هر چی قص کی افراد است
اونا تمامش کست منیزی کست حصه کست میگیره تمامیش کست ایکوال مطلب ووت کست در ازیلی از کست ما بگی مطلب بیست اون توکنی که اونا اون ما اینالی توکن چیرم کست کم برایشم کست اکسپلین منم به هر حال دیگه مزو خاطر کست ایلیگالیتی ازی مطلب کست کم مطلب چیزا نبود مطلب تو نمیتونستی کست دنوان یک لیگل والا کست یک بیزنس کست یا کاروبار کست رو تو رجیستر کنی و زمزو خاطر وقتی که استیت وایومینگ مطلب ایرا چیزا منه مطلب قانون را که پاس منه اموم روز شی که او کست جولای 1 2021 کست اسکات کست او کست یک دنه توییت منه مثلا کست صرف توییت ازو کست ریزای مگه خوب ما کست میخوایم یک داو استارت کنم تاکه ما کست زمین یک زمین بخرم و زمین را کست ما توکنایز کنم مثلا توکن مطلب کست حساب کنم که همی ترکیب مو کریپتو کرنسی رو مو قدر و گپش میزنه دیگه یک دنه رمزور کست مطلب مو مثلا تو بگیر ما خو دجایزی که بگم ما یعنی یک سکویر فوت زمین کست 7 روپیه کست پر سکویر فوت است ما خو اینی سکویر فوت اینی زمین است من اینی زمین کست ما برایش توکن شونم یک توکنی که مطلب د آنلاین است و او قسط قیمت چین است دیگه این قصاده است که مثلا تور بزور تو میتونی د زیر کریپتو کست تو پی کنی د جایزی که مثلا تو بگی مثلا $100 دنوان مثال یا تو بگی فر مثال کست ای کست یک 0.03 اتریوم است دنوان مثال کست میدم خب دیگه ما نمیخوایم کست شمور سردرد کنم و مگه خوب صرف یک توییت منم مگه ما کست میخوایم یک داو استارت کنم تاکه مثلا کست وایمینگ کست ما زمین بخرم اور کست توکنایز کنم کی میخوای کست منیز شمولیت اختیار کنه بس یعنی قسمت یک توییت که مطلب توییت منه بز مردما کست منیم زو توییت زور کست جواب دادو شروع منه و مردما کست مطلب اینترست کدو شروع میشه و این کست صرف دمونه ده حد توییتر کست نمونه یک مثل توییتر و یک سوشل چیزی دیگه است به نام دیسکورد اگر شما کست شنیده باشین ما مطلب یک دفعه از خاطر دورانی که کالج بودم میخواندم استودنت ها کست میخواست گروپ جوړ کنی منیزو کست شامل کرد لیکن کست کلو هر دفعه کمپیوتر خداغ مکدی میسیج ها کست پاپ اپ مکد بازمو کست مطلب دیسترب مکد بازم تو خاطر ما خود کست از منیزو خود کست گروه بدر کردم به هر حال دیگه مثلا کست یک چیزی که مثلا از بلی توییتر کست شروع شده من دیسکورد موره و منیزو کست تقریبا 1000 نفر کست مگه اینترست میگیره و شمولیت نه بزونا کست مو داو خور کست چیکار نه که منی 2 هفته از نه کست مطلب بریز کست پیسه جمع منه و اور کست رجیستر نه دنامی چیزا کست دنامی سیتی داو کست ایز ان ال سی سی کست د استیت وایمینگ کست اونا کست رجیستر نه و برایزی که مثلا پیسه ریس کنه مثلا اونا کست سیتیزن ان اف تی کست ایشوم نه ان اف تی شما خبر استن که مثلا دیجیتال آرت است که مطلب د ولیشی قچی چیزا درن مثلا کست مو سمارت کانترکت دره دوستایی که منیزی فیلد است نه خبره دوستایی که خبر نه بخشش باشه ما کست منیزی ویدیو تشریح ددنه میتن که باز ماز بلی موضوع کست پس مشم صرف هم قص خبر باشه که ان اف تی کست مطلب یک دیجیتال آرت است که مطلب کست دشی که پس پشت از رو کست سمارت کانترکت دارن که مثلا کست اورا چیزانه که مثلا کست اگر دیگه که مطلب نشو بده که خو اینی کست اوریجینال شست باقی هر شخص که مردمانه اونا کست کاپی از است مثل مزیوری که مثلا یک اوریجینال پینتینگ است و قیمت چی مطلب منی میلیونز باشه د عنوان مثال بزگو کس دیگه بور فوتوش بگیری پرینت زور کنه تو پرینت زور فرنسال د $5 کست تو بخری دیگه نال تو پرینت زور یک بلوک کست تو میتنی کست کنی د عنوان علاقه کنی د عنوان میلینا کنی پرینت دیگه تو اشخاص بخری پرینت کنی لیکن ویلیو زو قد از اوریجینال منیش کست فرق نه اینجا کست کانسپت زو کست بیسیکلی منیزی است به هر حال اینا کست د منی اول نه منطقی مطلب سیتی داور کست رجیستر منن اینا کست $2.5 کست جمع منه باز از منیزی $2.5 کست اینا کست چیزنن تقریبا $1 کست اینا کست د منی استیت وایمینگ کست چیلی کرد کست زمین میخره
خب دیگه ما مطلب استوری زیر کست ریزشر کست گفتم کست قصه 2021 است یا اگر شما سیتی داور کست بلی وبسایت کست بورین این کست کافی چنج شده اونا کست منی تقریبا حساب کنو که منی گو یک تایپی بزنس کست منی کست شامل شده. خب ما استوری زیر کست قد شما کست گفتم بزنال شاید ذهن شما بای خوصه کست فر مثال تو قیمتای زمینی بروری را گفتی قیمتا از 1989 تا مثلا 2025 که حالی مواسطه مطلب کست زمین کست چقدر کست قیمت کست فرق کرده تو استوری سیتی داورم کست قد از مو کست گفتی دیگه نال کست ای برای از مو کست چیز فایده داره نال مثلا تو چرا مثلا کست سیتی داور کست انتخاب کردی برای زی ویدیو کست وجهش که ما زی انتخاب کردم از خاطر زی است که شما شاید دیسکشن های شنده باشین بعض اوقات منی قوما کست موشه که قوما مگه یار مو چرا منی کویتا منی زی کوای خوش کست مو شیشتی خود خور کست محدود کردی الان که پاکستان کست کلان ملک کست دیگه نال مثلا کست تو اسلام آباد اگر تو توخ کنی هم کست سرسبز است هم کست موسمش کست خوبه هم از لحاظ امنیت کست خوبه هم از لحاظ کاروبار خوب است هم از لحاظ سرکاری نوکریایی که تو میخوای بگیری حال تو فر مثال د کویتا خوبه لیکن تو سرکاری ملازمت های که میگیری خود تو ده حدی بلوچستان کست تو میگیری اگر تو میخوای مری فدرال اداره بوری برای تو کست اسلام آباد بهتر کست تو چانس ملام شه بهتر موقع ملام شه و از لحاظ تعلیم هم کست تو بهتر کست تو مواقع ملام شه او تعلیمی اداره که در منی بلوچستان است اونا خو لازمی است که تعلیمی اداره که منی پنجاب است و منی اسلام آباد است خلزنا خو بسیار کست زمین آسمان کست منیش کست فرقه باز امروز خاطر دوستا کست میشه بعض وقت شما شاید شنده باشین قوما کست سوالیه نشان را پیش نه بلی عقل مندی ازی که قوما کست چرا د کویتا خود کست محدود کرده باز شما گرده چه منده باشه منی که چند ویدیوهای پیش کست ما تجویز کست گفتم که برای آزره کست که میخوای که از منی زی دکلاینی که مو درو کردی از زوالی که مو کردی از منی زی که تو میخوای برو بدرشنی باید مو منی حصه تجارت جهانی کست شامل شنی اگر شما میخواین منی حصه تجارت جهانی شامل شنین شاید اسلام آباد کست برای آزره خوب است مطلب از لحاظ کویتا کست پارچونیچیش ما قدزی چیزا دارم که خوب است مواقع بسیار بهترتر میشه لیکن اگر مو واقعا کست میخوای حصه تجارت جهانی جور شنی واقعا کست اهمیت آزر منی پاکستان بلی منطقه کست اضافه کنی در نظر از ما اگر سرمایه آزر انرژی آزر توانایی آزر اگر مو بخوای بر یک جایی که مطلب بخوای چیز کنی در نظر از ما مناسب ترین جگه کست یگو شهری نو است که مو بخوای بر آزر جور کنی در نظر از ما که مطلب نال فر مثال شما کست بعض قوم گرد چیزا کست منی کویتا کست آبادی آزره کست تقریبا 5 لگسته خو یا لگر تو فر مثال یک بلوک شهرها که تو منی بلوچستان کست تو توخ کنی آبادی از نه کست 1,20,000 از 1,00,000 کست کم است یعنی خوزدار و رشار کست شاید از 1,00,000 کده کم زیادتر کست باشه دیگه نال فر مثلا تر شما سیبیر کست شما توخ کنین دیگه مثلا کست یک بلوک شهرهای دیگه کست که شما توخ کنین اونها فول ریزه اونها چند هزار کست است اینی شهری که مو درم ما کست درم میشنم که یک از مطلب اهم شهر است مطلب قسکته شهر نه لیکن اهم شهر توتال آبادیش کست 45,000 است دیگه توخ کنین فر مثال اگر تو بخوای یک آزره بخوای کلان چرکی آبادی آزره درو منی کویتا درو سریزی نه دیگه زمینه و قزگران شده که تو فر مثال د علی آباد ور جایی کست اگر فوت 5000 شده مطلب طرف مری کالونی موریات دیگه طرف وقت موری ارزانتر میشه لیکن بعضم ده هزارار از چند هزار روپیه کست یک اسکوئر فوت که تو مکست مریزو میخری خال اگر تو میخوای مو سرمایه را کر تو بخوای جور کنی د یک جای کست در نظر ما بهترین جای کست یک جای نزدیکی کراچی است که مثلا کست تبال زمین خالی باشه منی سیند کست خاص طور پر که باشه که مطلب لبی سمندر باشه نزدیکی کراچی باشه بیشک منی گوادر و منی کراچی باشه یا فر مثال منی کراچی و دیگه منطقه مثلا خلاصه کست لبی سمندر که اگر آزره کست بخوای زمین کست بگیره خاص طور پر منی سیند در نظر از ما کست و
باید از خود که توتل یک نو شهر یازرگی کسته جور کنه. می تک فرم سال تو از اول کسته چند ایکر کسته میخرن تا کشمو بروری چیزا کن خوب سایه کسته ویل پلین که اگر منیزو کسته شونه دنوال مثال کسته باز ما میگم که مطلب رولی داو کسته منیزی چطور مثلا کسته داو چطور میتونه این خیال را کسته د حقیقت کسته تبدیل کنه. مطلب یک تجویزه. ما نمیگم که مثلا امیتر شونه مطلب برای بحث کدو در نظر از ما گری شونه کسته بسیار یک کلان خدمت است برای حضرت که مثلا یک شهری که دوستا که ما میتونه جغرافیا توخ کنه تجویز بده کدام جایی که است مناسب ده کین در نظر از ما که اگر آزرگو توتال یک نو شهر جور کن چرا که سیتی داو کی کانسپت هم است مردم چرا مثلا اچانک 1000 نفر که است منی اول ما که است منی شمولیت کد پیسه جمع کردن و زمین خریدن توجهش از خاطر زی است که اونا میخواستن که است یک شهر مستقبل را که است جور کنه چرا که داو که است خود چی اینا که است ور ویب 3 مگه دیگه اگر شما شنده باشین ویب 1 ویب 2 ویب 3 مطلب جنریشن شونا مگه این شهرایی که ما میشنی نه کونه شهرای مطلب اگر ما میخوای شهری نو فیوچر که ما برایش جور کنی دیگه او در مردم منیزو که است شهریایشی باید در ما باشه که اونا که است اینترست بگیره مثلا که است منی تبدیلیایی که در منی تکنولوژی که است موشه و اونا که است همکاری مونه کمیونیتی هم زولا که است که تو جور نیم زو خاطر که است تو یک فیوچریستیک والا که است اونا در گپش میزنه که مثلا مو شهری مستقبل اگر مو که است منیش بخوای جور کنی باز مو گبر که است ما میخوایم دوباره امزی که است میخوایم بگم که یک کمیونیتی که تو میخوای جور کنی که اونا واقعا اکتیو باشن و واقعا که است آزار دوست باشن واقعا که است بخواین که گو کار کنن باز اور که است تو د بنیاد از او که است تو اونار میتن جور کنی و او در نظر من بهترین جای که است یک ساحلی علاقه که است خاص طور پر نزدیکی کراچی که است چرا که تقریبا که است شاید گو 70-80% تجارتی آمدنی پاکستان که است از کراچی است. در نظر من اگر گو شهر باشه منی گوادر و منی کراچی آمستان که است منی علاقه سند او طرفش که است متبر جایش که مناسب باشه چرا که ما جگار نرفتم وش نکدم خود خبر نیم دیگه فرض مثال اگر بیتن آزرگو که است زمین بخره باز او زمین را که است مطلب که است زول منیشی چیزا کنه که خوب منیزی که است جای که است کمیونیتی هال یا کمیونیتی سنتر که است منیش جور کنه برای انتظامیه ازی که مطلب تاون را که است بچلانه برای ازی که است آفیس و جگه که است برایش که است آلردی برایش مختص کنه برای جای کالج و سکول شی جای یونیورسیتی شی که است برای پارک شی که است برای بازی که است جای سپورتس که است چرا که این مسائل د منی برودش دیگه اگر تو آلردی جور نی و روډایش که است تو خوب صحیح که است جور منی پلاټایش که است تو خوب ارګنایز که است برای که است تو جور منی دیگه نالی فرض مثال خو یک کلان حصے زمین مریزی مور اگر شما که است بشین برایش سوچ کن که اگر شما یک حصہ برای قبرستان میلین مسجد میلین فرض مثال که است روډایش که است فراخ میلین که است شما که است برای جای بازی جای لایبرری که است جای چیزا که است یک جای برای مارکت که است تو مختص منی که است خود تمام ازی که است یک کلان حصے زمین زور که است میگره منی زو که است و زگو سرمایدار اگر بخوای که است کنه که مثلا میخوای ما یک هاوسینگ اسکیم جورنم یک کلان حصے زمین را که مختص کنه مردم خبریزو پیسې شرپې نمونه دیگه امزو خاطر که است بزبریزو که است مجبور قیمتای زمین را که است بسیار بالبوب را تاکه مطلب از پیسې زمینایی که مطلب برایزی چیزا مختص منه بور که است کامپنسیت کنه بزو زمین که است گران میشه بزو که است از واسه مردم برو بدر میشه د اونون که است داو که است ما مسئله که است برایشون که است حل منه نه خب داو که است چیکار منه داو متر که گفتم اول از یک ایده که است شروع میشه از اول از یک بیس شروع میشه از اول که است از یک چیزا میشه شما که است آنلاین که است حال خو او زمان هم مردم ولی توییتر بود گازرگو در نظر زیاد ولی فیسبوک که است اکتیو است اگر مثلا یک کانسپت تو مگی خوی نی ایده تو دمنی دیسکشن که است منی فیسبوک شروع منی مردم گه خو ما اینترست مگه کی اینترست ده منی امسی مردم گه خو ما کی ما اینترست خو تو انزیل که است تو منی خو چقدر مردم که است اینترست است اگر کافی مردم اینترست باشه و هنا حاضر شونه
که چیزا کنه بزونار بگه خب د کدام جای کست زمین خریدنی خب کست بلیزو کست بیس شونه جگه کست انتخاب شونه که مطلب زر لیاز کست مناسب باشه که مردمایشی حمایت باشه حکومت چی حامی باشه زمین چی کست گران نباشه زمین چی کست مناسب باشه زمین چی تر جای باشه که برای مردم د قراری جای روزگار شونه جای چیزش نمز خاطر ما نزدیک کراچی کست من گفتم جای تجارت کست باشه از لحاظ موسم شکست برایش خوب باشه مثلا کسته این چیزا کسته تو باید کسته دیسکس کنی مردم کسته بلیزو اگری کنه مطلب منم پوری مردم کمیونیتی که مطلب اکتیو هستن و از باشه مو کسته بلیزو رول سیت کن خب مطلب کسته چی قز زمین د کار داره چی قز مثلا کسته زمین قیمت چی قز چی قز مشه چی قز زو کسته برای پارک مسجد و اسکول و یونیورسیتی و مثلا کسته مارکیت و اینی چیزا کسته تو بلیزو مختص کدنی بزونا کست قیمت ازی کست چی قز میشه باز مثلا کست گری زمین اینی قز است اینی قز سیش بریزو میشه باز بنیزو کست چی قز پلاٹ کست میشه باز پلاٹا کست سایزش کست چی قز باشه چی رنگ دیزاین کن تو خشار خور پره کنزیال امونی باز تو را اندازه میشه خو چی قز قیمت کست بری زمین خردوش میشه چی قز کست تو برای دیولپمنت لازمی نیست که تو مطلب کست شروع کنی خالی کست زمین چی بخری نقشهش کست تو جور کنی زمین کست تو آلریدی مختص کنی برای زی چیزا کست باز از بعد کست تو بگی خب مو کست منبرایی که مطلب منی زی کست حصه کست میخوای بگیره مو کست برای زو زمین قیمت ازور کست مو برای منبرا کست فیکس میلی مطلب مو کمیونیتی که مو منش میلی مو قیمت زمین را کست بال نمو بری ام تا که ما اینالی اینو قیمت کست مات که مثلا ما کست گفتم که اگر شما در 1989 کست شما کست در بروری زمین میخریدین شما کست او در 7 روپیه پر اسکویر فوت کست میخریدین در لیاباد امروز کست او 5000 روپیه کست پر اسکویر فوت است خب دیگه مزو خاطر دیگه نالی تو مطلب اندازه ده نه که فرض مثال اگر تو میگی خب مثلا ما اینی زمین مو خریدی ما کست پلاټای زیر کست قیمت چی کست مو فیکس میلی مو کست قیمت زیر کست بال نمو بری کست بلی ممبر شی بزنالی البته ممبر کست میتن از بعد زمین کی پلاٹ کی میخره بزو کست میتن رو سودا کنده دیگه کس بزو چیکار میشه که وقتی که تو قیمت را چیزا کست فیکسشتی به شار تو کست پیلاو میتن کست شونه چرک شار اگر خوشنمای جور شونه جگه برای هر چیز کست دشته باشه و زمین قیمت کست بال نره مردما کست شار د تیزی کست پیلاو میشه و تو میتنی کست یک شهر یا ازرگی کست جور کنی لیکن اگر تو د دیستی ازره بیلی ازره خود خبری که یک چیز اگر امروز قیمت 100 روپیه شاو تو خواهش رو سب بال شد 100 دار پیشته یک ماه بعد بیا تو قیمت زو کس 200 روپیه کس برای تو کس جور کده ازره خود خبر نیده بلیک دی یک کس سودا کده قیمت بال مبر و یک تیم میشه که از وسی خود ازره برو بدم یعنی خود چی برای خود کس یک لیمیتیشن کس جور نه یک استیج میرسنه که زمین اولی خریدو کس از وسی آدما کس برو بدر باشه امزو خاطر بس خود محدود منه دیگه قوما چیکار نه کټ زمینار ارزان سودا نه آبادیش پهلاو میشه او خز آبادی نه درنو قص که مطلب نه مردماش چرک زمین ارزان مردم افورد میتونه خریده میتونه کلان رقبه کلان چیزام شو آبادیش کټه معلوم شه از رگو کسته یک بلی یک سری دی سوار است بلی کو کسته کوی مری بادر کسته وش کدین یک خانه کسته بلی دیگه خانه کسته چد نزل بلی کو کسته رفتن دیگه چو قص کلان آبادی الو قص کلان آبادی رگر تو بگری خو چند نشار ما گفت شاید آباد کنه قص که مطلب آبادی ازره دمنی چیزا کسته داره دمنی مری آباد یا مثلا کس دمنی بروری داره اگر می قص آبادی منی چند شار باشه اگر می مثلا د جای مری آباد بروری 3-4 شاری 50000 ار شاری 50000 نفر ما گفت منی شار که ما بیشتر منی 45000 نفر فرست کلاس شار تو اگر مثلا 50000 والا کس بگیره خاطره اون کس چند نه شهر کس میتن داشته باشه خو هر شهر از خود یک قوت است دیگه از لحاظ کس شما توخ کنین از لحاظ اقتصادی توخ کنین از لحاظ سیاسی توخ کنین از لحاظ که شما کس توخ کنین خب به هر حال دیگه نه مثلا داو کس منی چیزی چیزا من ما گفتم تر که از اول از یک بیس از یک دیسکشن شروع میشه دیگه اگر مردم اور قبول کرد جگر پیدا کرد زمین چیزا کرد بعضو بعد وقتی اینا مطلب تو کی یک کنسنسس که مردم میرسه بس مطلب تو امینار کسته تو د بنیاد از یک اصول کسته تو جور منی ولی از اصول که مردم اگری کت امور کسته تو منی سمارت کانترکت کسته کنورت منی ساعت منی کمپیوتر کود کسته تو بس اونور کسته تو مین دختی د منی چیز کسته اونور کسته تو د صورت یعنی داوت
و ضمیر که تو مثلا که است تو شامل منی در صورت آپریشنل که است که تو میری کورد نیور که است که تو میری که است که تو شامل منی بزازو باید که است برنزی تو یک آدما داره که مثلا می چیزار مینیج کنه یعنی چیزار که است تو ران کنه لیکن وقتی که آپریشنل شد منی اسمارت کانترکت بزوات اختیاری آدما که است برو بدرم شه از بعد تو که است برنزی که فند ریز کن تو توکن شو منی توکن که است بیسیکلی مطلب توکن نیست که تو مطلب توکن که تو خریدی مطلب شی نیست که تو زمین خریده نه تو زمین نه خریده توکن تو صرف حق میده که تو ممبر از کمیونیتی موشی که مثلا تو بنفیت میده که خب مثلا ما که است صبح اگر ما زمین بخرم ما یعنی یک فیکس ریت که شده یعنی فیکس ریت از ما که است سودا میشه ما 1 سال بعد بخرم 2 سال بعد بخرم 5 سال بعد بخرم 10 سال بعد که است ما بخرم ما که است اینی قز اینی ایریا که است اینی قز فیکس که است بریز ما که است ما اینی قز قیمت که است ما بریز خود که است خریده میتونم و تا بونو بنفیت از او کستا میشه مطلب تو یک انسنتیو خو برای از او کستا دادنی چرا که تو توکن او میخره که خب ما توکن میخرم ما پیسه توکن ما خریدم لیکن توکن خو ما صرف حقی ووت دهی میده فقط قضیه میده که ما تجاوز پیش کنم ما قضیه میده که ما ووت کنم بس ما مطلب اپروف کنم خو مطلب مو کستا نجای زمین میخری قانون چی نقض باشه پلاتاش نقض باشه زمیناش یعنی نجای مختص کستا برای مارکت و جای بازی و یعنی چیزا کستا برایش کستمو اشتنی است و ای کمیونیتی کست یعنی تر مو مطلب برایش رولز ریگولیشن کست مو جور کردنی برایزو کست و اونو پیسه توکن کست مطلب که تو جامونیون فند ریزینگ موشه اونو پیسه توکن بیسیکلی زمین را کست میخره اصل و خرچه ادمنستریشن چر کست استرویزو کست تو پورامونی بازمزو خاطر اون مو پیسه کست چر تو که زمین که تو خرده که مطلب امی داو که مطلب تو چه زمانی امی آون مونه بازمزو خاطر کس لازم نمیشه که از بعد تو قیمتای زمین رو تو ریز کنی تو قیمتای زمین کس تو بال کنی از بعد منبرا میتونه از بعد سودا کنه چرا خو مطلب برای فایده کس میتونه لیکن تو خود اوریجینال منبرای کس اونا کس فیکس قیمت کس برای زو زمین کس برای زو اشته میتونه خب دوستا کس ویدیو کس درو دوردراز میشه مطلب ما کس یک اکسپکت دیگه هم داشت که مطلب ما می‌خواستم منیز بگم لیکن اگر ما زیاد گپ بگم دوستا که است مو چیزه که است سپیشی مورا سری نخی که است سپیشی که است مورم نخ که است سپیشی گم میشه متر که تو میخوای کوک کنی نخ سپیش تو که است گم شنه زو خاطر رو میگه سری نخ که است سپیشم که است گم نشنه دیگه زو خاطر ما که است ویدیو رو منجی بندم البته ما شما درخواستی از ما دوباره که است اینمی است چرکی در نظر از ما اهم که است شما دوباره زی ایده چی سوچ منین منفی جذبات دارین مگه قابل عمل است قابل عمل نیه منفی جذبات دارین مگه نه یه قابل عمل نیست یا مگه نه مثبت جذبات دارین مگه قابل عمل است خب اگر قابل عمل نیستم متبادل شما چیز مونین اگر خو قابل عمل است نیکست قدم شی چیز باشه نیکست استپ شی کست چیز باشه خلاصه که ما میخوایم شما دیبیت ها و چیزی که کنین اگر شما دیبیت نمیتونید کم از کم میتونید شیر کنین کم از کم گفته مردم لایک کنین ما جبرس خاطر پروموشنی از اینا میگم که مطلب یار ما ویدیو خور کس پروموت کنم یا مطلب صفحه خور پروموت کنم یا مطلب ما خود خورزات خور پروموت کنم نه مقصد دیگه بزمست که یک حل است ما میخوام توخ کنم که ریاکشن قومار که ما توخ کنم خاطر وقتی شما شیر کنین لایک کنین کامنت کنین بس د قوما که میرسه خو مطلب سوشل میدیا دیگه تر بدون بنیاد که جور شده بد قسمتی که ما مجبور می چیزار که بخوایم شما که درخواست کنم می چیزار و ما میخوایم توخ کن ریاکشن مردم چیز است مردم از مو چیز مگه درباره امزی که یک متر که مازی پیش گفتم که یک دفعه که مطلب تو را شروع شو میخواد چه آدما که ریستارت کنه یک دفعه که چلیدو شروع کرد باز از بعد که هر کس میتونه برای وزی که برابر ووت بده باز از بعد که اگر شما میگن اگر کامیاب شون که زمین بخری و چیزاش نه زمین بخرن مردم ما نمیگم ما بخرم مردم که اگر کامیاب شون زیاده جور کنه برای رن کدو انتخاب شما بهترین آدما را انتخاب میتونه که نوانی کمیتی که مطلب ور زمین بخره و پلانینگ کنه و یه چیزار که مردم اپروف کنن مطلب یه اپرووال شو مردم من سجشن مردم میده ووت هر کس حق داره یک سجشن بده یک پروپوزال بده باز مردم ووت میده بازو هر پروپوزال که زیاد ووت گرفت بازو مطلب باید اجرا شونه باز برای اجرا کدو از نه کسته تو میتونی مطلب بهترین آدم را انتخاب کنی برای کمیتی برای زوم کسته باید کمیونیتی هی اگری کنه بزرگ کسته صبح کسته ران کنه مطلب یک چیز است که
یک سوشل اکسپریمنت است که مطلب در نظر از ما زردی وقتی از مردم از ما است. خب دوستا که است وقت شما که زیاد نمیگیرم. ما میخوایم که است شما که است یک دفعه دیگه ما شما درخواست کنم که اظهار خیال که ضرور کنین. خب تشکر دوستا. اونایی که روز تیم تو روز خوش، اونایی که شاو تیم تو شاوش خوش. یک جهان تشکر.